میخواهم با هم سفری کنیم به عمق تاریخی که شیعه بیقرار تکرارش است، البته که با فرجامی متفاوت به دست حضرت منتقم. من باد هستم، در همه جای تاریخ بودم، هرچند کسی خیلی توجهی به من ندارد، اما خیلی کارها کردم. در خدمت حضرت سلیمان بودم، خبرها رساندم، داغها دیدم، رساندن بوی پیراهن حضرت یوسف، پخش نوای العطش از کربلا به سراپرده زمین، زمزمه نجواهای شب و روز بندگان خوب خدا تا پهنه آسمان، همه در کارنامه زندگی من است. اما خواهشاً آنها که حزب باد هستند را با من قاطی نکنید. بگذریم برویم به یکی از نقاط عطف تاریخ. 1000 و اندی سال پیش شمال عراق، جنوب سوریه، داغ بودم و صورت لشکریان را می سوزاندم. صدای شنهای زیر پای اسبان 90,000 مرد هم نوا با من جذابیتی خاص به حرکت لشکر داده بود. اما تشنگی امان بریده بود. آخر عازم پیکار بودند. جنگ با معاویه در صفین پیش روی لشکریان بود. به دوراهی رسیدند. من از این دوراهی ها زیاد دیدم. جیره آبشان کم شده بود. نگرانی در نگاه امرای لشکر موج میزد. آقا، اگر این راه را برویم 1 روز طولانی تر می شود، یعنی تأمین آب و تدارکات بیشتر. حضرت آرام ایستاد، نگاهش را به افق دوخت. انگار نه تنها آینده را بلکه جغرافیای دلها را هم رصد می کرد. فرمان صادر شد، از این راه می رویم. من همیشه شیفته و مبهوت این نوع فرمایشات ائمه بودم. بلدهای راه با تردید به هم نگاه کردند. ولی این مسیر بی آب است، چاه‌ها آن طرفند. زمزمه های شیاطین هم کاملا به گوش می رسید. این زمزمه ها هم مثل من همیشه در تمام حوادث بودند و انصافاً هم بسیار مؤثر هستند، که می گفتند امیرالمؤمنین چرا با نظر راه بلدان مخالفت می کند؟ ما را می خواهد به شکست در جنگ هدایت کند؟ آنها راه را از چاه می شناسند یا امام؟ آخر تشنگی بود و خطر مرگ. برای جنگ نیاز به قوت داشتند. در نهایت به امر امام لشکریان به سمتی که امام نشان داده بود حرکت کردند. تمام شب در راه بودند. ظهر روز بعد کاروان به صومعه متروک رسید. در چوبی زیر آفتاب داغ صدا کرد. راهبی سال خورده با چهره غبار گرفته بیرون آمد. من میشناختمش. سالها بود که اینجا ساکن بود. حضرت سلام کردند و پرسیدند آب داری؟ با خستگی سرش را تکان داد. برای این لشکر فقط 1 مشک دارم، مانده و بوی گند گرفته است. حضرت با نگاهی پرمهر فرمودند خیر است انشاءالله، آب فراهم می شود و برای تو هم می آوریم. کاروان به راه افتاد. جسم‌ها سرشار از تشنگی بود، تشنه آبی گوارا. چند فرسخ جلوتر حضرت ایستاد. دور اطراف هیچ نشانی نبود. صحرای بی آب و علف تا جایی که چشم کار میکرد امتداد داشت. من هم خوب وظیفه‌ام را انجام میدادم. گرم و سوزان نوازششان میدادم که امام فرمودند آن تخت سنگ را جابجا کنید. سربازان شروع کردند، اما با همه توانمندی در برابر تخت سنگ درمانده شدند. کلنگ ها می شکست و ناامیدی کاملا سایه انداخته بود. وسط البته وزوز شیطان. یکی گفت نمی شود، زورمان نمی رسد، چه اشتباهی کردیم. پیرمردی سال خورده فریاد زد این نه کار ما نه کس دیگری است، این دستان کننده در قلعه خیبر را می خواهد. گفته باشم من از این مردان هم کم ندیدم، همه اش هم که شیطان نیست و به شهادت تاریخ و آنچه خودم دیدم که حق گفت. آن سنگ
کم از در قلعه خیبر نداشت. حضرت جلو آمد، دستانش را بر سنگ گذاشت. یک لحظه سکوت. بعد تنها با یک حرکت سنگ کنار رفت. نفسها در سینه حبس شد. از زیر سنگ آب جوشید. زلال، خنک، گوارا. مشکها را پر کردند و وضو گرفتند و نوشیدند. گریه کردند و طنین الله اکبر لشکر صحرا را پر کرد و من هم مثل سپاهیان به وجد آمده بودم. گفتم که عاشق این گونه معجزات ائمه اطهار هستم. هرچند بماند که در خانه اگر کس است یک حرف بس است. پس از تأمین آب لشکر حضرت فرمودند مشک راهب را هم پر کنید. وقتی به راهب رسیدند متعجب مشکش را گرفت. آب را مزه کرد. رنگ از صورتش پرید. این را از کجا آورده اید؟ یکی از یاران حضرت فرمودند از جایی در دل کویر، جایی که حضرت فرمودند. اشک در چشمان راهب جمع شد. پاهایش لرزید. به زانو افتاد. ما از پدرانمان شنیده بودیم که در دل این بیابان چشمه ای است که فقط مرد حق میتواند آن را پیدا کند. مردی که در کتابهای ما نامش آمده و من در این صومعه ساکن شده بودم به امید آمدنش. من تمام عمر انتظار این لحظه را میکشیدم و شهادت داد به وحدانیت خدا و نبوت رسول خدا و وصایت امیرالمؤمنین. او با کاروان همراه شد. پیوسته او را نگاه میکردم. لحظه ای از امیرالمؤمنین چشم بر نمی داشت. در صفین هم در همان روز اول در آن بحبوحه جنگ او مردانه و عاشقانه می جنگید تا اینکه جنگ در روز اول به پایان رسید. امیرالمؤمنین آمد. سربازی عرض کرد دنبال چه می گردید آقا؟ فرمودند راهب. حضرت در میان شهدا بدن نحیفش را یافت. زخمی، بینام، بیکس. کنارش نشست. سرش را نزدیک گرفت. همه قوم و خویش او امام بود. ناگهان لبخندی آرام روی لبان امام نشست و فرمودند نگاه می کردم به بهشتش، همسرش، آرامشش. او رستگار شد. راهب رفت و من که کمتر مبهوت می شوم حیرت زده از داستان او که تغییر مسیر یک لشکر و معجزه سنگ و آب بهشتی در دل صحرا برای هدایت یک راهب بود یا شهادت یک راهب برای هدایت یک لشکر و یک تاریخ. الله اکبر از اراده و عمل امام که حقا مظهر العجایب است. اما بگویم از جغرافیای آخر و آخر داستان لشکر تشنه را. لشکر معاویه یک سو، قرآنهای بر سر نیزه پیش رو، امام و اندک یاران با وفا گوشه میدان و لشکر 90,000 نفری در میانه میدان. لشکری که معجزه ها دیده بودند، از آب گوارای اعتماد و اطاعت به امام نوشیده بودند. حالا باید دوباره انتخاب می کردند. بغض گلویم را گرفته. دیگر توان ادامه نقل داستان را ندارم. داستانی که من اسمش را اطاعت، هدایت و حماقت می گذارم. آخر فرجام کار قرآنهای بر سر نی امروز مرا به یاد قرآنی ناطق بر سر نی می اندازد. اما من، نسیم، باد، طوفان یا هرچه اسمم را می گذارید مثل راهب منتظر روز انتقام که قرش کنم و به پرچم یالسارات الحسین بوزم و برسانم ندای وارث قدیر را به همه مردم عالم که یا اهل العالم انا المهدی ان جدی الحسین قتلوه ادشانا.